الو. الو، صدای منو میشنوید آقا؟ بله صداتون رو میشنوم. راستش آقا، شما دوباره منو توی دانشگاه ثبت نام کردین. همه مسئولیت منو به عهده گرفتین. اما من یه دختر مستقلم. من نمیخوام زندگیمو با صدقه بگذرونم. شما چرا این کارو برام میکنید؟ من اصلا شما رو نمیشناسم. شما چطوری منو میشناسید؟ ببینید، نیازی نیست که نگران باشید. من فقط به شما کمک نمی کنم، این وظیفمه.